Kamu gusto yan? زابی با هم توپ رو و کرنر رو بلند میفرسته به روی دروازه. امیدوارم کرنر دیگه نباشه. متاسفانه اینگونه نیست. کرنر تکرار خواهد شد. محمد حسین مرادمند ظاهرا ضربه زد، توپ رو برگردون. این بار خواستن کوتاه کار کنن. مقدمه میگه که یه بار دیگه باید با اجازه او بازی آغاز بشه. حالا میفرسته بلندتر روی دروازه. سر اول رو ایدوم زد. سعی میکنن حتی هم نکنن ماشاریفو. این فاصله تا ما ببینیم کرنر رو زدن و دوباره برگشتن در شرایط تهاجمی و میفرستن به روی دروازه. زد. Eso es muy bueno, se cambió. Bueno, vamos.